ریاست کارهای داخلی شهر دوشنبه روز 3 ماه سال 2023 خبر داد که باز یک ساکن پایتخت تاجیکستان را برای مردم آزاری حبس کردند. میلیسیا میگوید احترام والدین قرض فرزندی هر یک نفر به شمار می رود، ولی افسوس هستند افرادی که با عمل و رفتار ناشایسته و ننگین خود والدان خیش را اذیت می‌دهند. از جمله در اساس مراجعت والدینش کارمندان میلیسیا شهروند عبدالرحیم مفدلوور سال تولدش 1985 استقامت کننده شهر دوشنبه کوچه نبیف را دستگیر کردند. خود دستگیر شده برای شرح قضیه دسترس نیست، ولی میلیسیا گفت ضمن سنجش معین گردید که نام برده پیوسته به نوشیدن مشروبات مشغول شده در حالت مستی والدان خود را آزار می‌داده است. چنانچه 3 ماه سال جاری تخمینا ساعت 00:00 دقیقه عبدالرحیم مفدلوور باز در حالت مستی به منزل استقامتیش آمده به پدر و مادر خود مناقشه نموده ترتیبات جمعیتی را دغلانه ویران کرده است. همزمان به امر و طلبات قانونی کارمندان میلیسیا اطاعت نکرده در حالت مستی نسبت دیگر اطرافیان نیز با الفاظ قبیح دشنام داده باعث خللدار گشتن آرامی شهروندان گردیده است. وابسته به حالت مذکور نسبت به عبدالرحیم مفدلوور برای ویران نمودن ترتیبات جمعیتی و مادرآزاری و اطاعت نکردن به طلبات قانونی کارمندان میلیسیا مواد ضروری ترتیب داده با مقصد چاره‌جویی به دادگاه ارسال کرده شد. دادگاه در نوبت خود نسبت نام برده جزا در نمود حبس مأموری به مهلت 15 شبانه روز تطبیق نمود. میلیسیا دوشنبه قبلا نیز درباره حبس مأموری چندین ساکنان پایتخت با جرم آزار دادن مادران و همسرانشان خبر داده بود.